در سنت های ما اگر آسیبی وارد شده میبینیم که در حقیقت اصل فراموش شده یا کمرنگ شده. اون پیامی که سنت های ما داشته و هدف از بنیانگذاری اون سنت بوده که بین جامعه اون سنت اجرا بشه. همونجوری که عرض کردم کار سنت بردن باور بین مردم. سنت های زرتشتی هم میخواد باورهای زرتشتی بره بین مردم دیگه، ببره بین مردم، کمرنگ شده. چطور؟ مثلا میبینید که در ما آرامگاهمون افتخار ما این است، افتخار ما زرتشتی ها این است که چه در اونهایی که در دادگاه میذاشتن، چه اونهایی که در گور میذاشتن، اینی که ما زرتشتی ها هر سه روش دفن رو داشتیم. این قبرهایی که چیز میاد که در داخل خمره هست و داخل سنگ هست، چون ما می‌دونیم سنگ آلوده نمیشه، ما نباید 4 آخشیش آلوده کنیم. این جزء اصول دین ماست. اصول دین ما میگه 4 آخشیش مقدس است، نباید آلوده بشه. بنابراین اونایی که می‌خواستن گور بزنن توی خمره میذاشتن. یواش یواش این خمره رو بعضیا که پولدارتر بودن به اصطلاح یه حالت تابوت درست کردن، بعد نشون تو تابوت اختراع زرتشتی‌ها بوده. بعداً سنگ، اونایی که خیلی پولدار بودن، پادشاه بودن، توی سنگ میذاشتن. اونایی که شمال بودن، شمال ایران بودن، در کوه میذاشتن، بالای کوه میذاشتن، چون اونجا سرد بود. واقعا کندن به اصطلاح زمین و اینا بعد از زمین کشاورزی از چیز میشه در دین ما باید در 700 قدمی آب روون و در زمین کشاورزی دفن انجام نگیره. خب چون این کار در دین ما ممنوع بود، خوب نبود، شایسته نبود، اینا میگن خب نمیشه، بالاخره هر جا ما میخوایم بکنیم، همه جا آب هست، همه جا سبز و خرم بود دیگه، جای شمال همه جا، بنابراین میرفتن بالای کوه میذاشتن. حالا هر چه بود مهم این بود که اون اصولی که ما داشتیم در دین اون چی بود؟ اولیش اتفاقا بعد از یک مطلب صحبت کنیم بقیه رو خوب متوجه میشه. اولیش سادگی سنت های ما. یعنی در قبرستان زرتشتی که همین الان تشریف برید میبینیم که حد اکثر مثلا یکی دو تا قبر خیلی دیگه آدمای بزرگی بودن یه 20 سانت 50 سانت بزرگتر از بقیه است، ولی دیگه بقعه و نمیدونم تکیه مخصوص و جای ویژه و این حرفا در دین ما نبود. تو دادگاه هم که میرفتیم برای همین بود میگفتن دادگاهی که به اصطلاح دوست داشتن که دادگاه بگذارن یا دخمه یا دادگاه بذارن، برای این بود که میگفتن اونجا پادشاه و گدا و هر چی هست اونجا همه یکسان است. خب این یک اصل دین ماست. در اصل دین ما باز این هست که باید سادگی باشد آقا در همه مراسم های. خب البته این سادگی هم که عرض کردیم نسبیه، بسته به زمان و مکان. خب در دین ما فرض کنید کسی که خدا بیامرز شد 4 روز اول نباید گوشت خورد. خب این یک فلسفه بسیار بزرگی داره که هم این فلسفه هست که گوشت بالاخره یک چیز چندشاوری است، بالاخره از یک کسی یه چیزی بالاخره از یک کشته است، چندشاور است و تصور خوبی به آدم نمیده، آدمو قسی القلب میکنه، دقیق القلب نمیکنه. دوم این که از نظر سموم چیزایی هم داره که از نظر وجودی انسان هم خوب نیست که در حالت استرس، حالت تحت فشار روحی که هست گوشت بخوره. و مهمتر از اون که یک بخشش هم بسیار مهمه اینه که خب گوشت همه نمیتونن تهیه کنن، بالاخره یه عده‌ای میتونن تهیه کنن. بنابراین من حیث المجموع انتخاب شده در انجمن مغان خیلی وقت میشد، این شاید چند هزار سال در تاریخ ما این هست که آقا وقتی که در حقیقت همه برمیگردن از دادگاه یا از آرامگاه به منزل، شما حد اکثر گوشت نباید باشید، سبزیجات هست، یکم سبزی، به اصطلاح سیب زمینی هست، تخم مرغ، تموم شد رفت. این طرفی که بالاخره پدرش از دست داده، مادرش از دست داده، عزیزش از دست داده، دیگه اون حالت و اینها قرار نشد که برای یه هتل دم هتل وایسه همه برن اونجا و واقعا یه خرج زیادی باباش که از دست داده یه پول زیادی هم از دست بده، بعد هم تازه بالاخره تحت فشار روحی هست و بایستی آرامش پیدا کنه. اینه که دیگه نمیتونه حوصله این که اینو بخر اونو بخر، این بد شد اون بد شد اون خوب شد، اینا اومدن مثلا فامیل بودن دلخور شدن اون فلان شد بهمان شد. آقا بعد حد اکثر خیلی وضعیت خوبه، فوقش یه اردشیر هم میتونه بزنه دیگه، از اون بیشتر نمیدونم پولو و خورش رو نباید بشه. خب این چرا گذاشتن؟ برای که سادگی ده. شما میفرمایید مثلا میبینید در روزی که خب 30 روزه میشه،
میبینید که گفتن که آقا همه بایستی که بالاخره یه اگربتی هستش، روغن هست، شکر هست، چیزایی که خراب نمیشه و به درد میخوره، هر کسی میاد سر سفره میذاره. سر سفره شما که وضعت خوبه میذارن، سر کسی که وضعش خوب نیست میذارن، چون همه میذارن دیگه کسی بدش نمیاد خوشش بیاد. خب عده‌ای از افراد خب ممکنه نداشته باشن در جامعه، نتونن دفعه دیگه هم که روزه اومد بالاخره ما 12 تا روزه باید بگیریم، سال باید بگیریم، اینا در حقیقت یک کمک به هم دیگه میکنیم. این داره انجام میشه. حالا مثلا از پیشنهاد شده بود مثلا به انجمن موبدان که بیان کتاب بزنن. ما کتاب آخه بزنن به چه درد میخوره؟ تازه این کتاب چه کتابی بزنن؟ ممکنه یه دفعه 100 تا کتاب یک نواخت بزنن. حالا این البته اینا بحثش مفصله، ولی اون چیزی که مسلم هست اینو می‌خواستم بگم که در دین ما اولین چیزی که در سنت‌های ماست چیه؟ سادگی هست. قبول داریم که سادگی هم نسبی است. خب وضع امروز مردم بالاخره بهتر از 100 سال پیشه، پس میشه یک حدی اومد بالاتر، ولی یه حدی اومد بالاتر، نه اون که ما میبینیم سر گور که میرن. الان حدود 15-20 سال انجمن موبدان دوره روانشاد اردشیر آزادگوشاست بود که این مطلب رو ممنوع شد، ولی میبینید هنوز هم دارن مردم میکنن. آقا بهشون میگیم این آسیبه، آسیب میزنه به جامعه. هر گلی حداقل 50,000 تومان 40,000 تومان کوچیکش باید شما تاج گل تهیه کنید. میرین میذارین سر یک گور، فردا میپوسه، خراب میشه، تمام اونجا کرم و شپش و مگس و چه میدونم انواع اقسام حشرات اونجا محیط زیست میکنن که چی؟ خب درسته. یا در یک شاخه گل ببرید فوقش، یک شاخه مورد ببرید، یا دیگه این کارو نکنید. بعد نیازی هم نیست، شما هر کدوم میخواید، درسته بالاخره یک فامیلی بوده، نزدیک بوده، شما باید یک هزینه تاج گل هم بدید، اشکال نداره. همین هزینه تاج گل رو بدید به یک ارگانی، هر ارگانی دوست داره، انجمن زرتشتیان، سازمان فروه، سازمان دیگه، مؤسسه خیریه‌ای، انجمن موبدان، هر جا دوست دارید بدید قبضشو بگیرید، بدید به سازمان پذیرایی. اونها هم توی تابلو میذارن روز 30 روزه میذارن جلو میز 30 روزه جلو موبد، هزینه تاج گل به فلان جا داده شد، هم پولش قابل استفاده میشه، هم اون کاغذش هم آخر کار که به حساب نامگانه بوده میدن به اصطلاح به اولیای دم، همیشه هم یادشون هست که اینا هزینه تاج گل دادن، کارش هم خیر شد. خب این رو ما میگیم، ولی خیلی از زرتشتیان این خویشکاری رو بر خودشون نمیدونن. بدانید که امروزه یکی از آسیب‌های بزرگ جامعه ما اینه که چشم و همچشمی زیاد شد. مثلا وقتی که میبینید که جشن سدرپوشی است، آقا آیین سدرپوشی یک آیین مذهبی است. ما چون دینمون باور داریم که هر کس بر اساس آزادی و بر اساس درک و شعور و با دانش بایستی دین ما رو بپذیره. میاییم بچه‌هامون رو تکلیف داریم که از 8 سالگی بچه‌ها رو وادار کنیم که با ما اوستا بخونن، با ما به جاهای اماکن عمومی بیان، مخصوصا تو گانبارها، تو جاهای دیگه، به خصوص در پیرون و مردون، اینها همه بیان و با اون فرهنگ زرتشتی آشنا بشن، بفهمن که چه گذشته ها شده، چه فداکاری ها شده، چه خون دل ها خورده شده، چه سختی ها کشیده شده، چقدر از موبدا و بهدین ها کشته شدن، ارده شدن، پوست کنده شدن. دقیقا همینطور ها، اینا تاریخه. همین 200-300 سال پیش موبدین ها رو توی ازش کار کردن. شما تاریخ رو بخونید، اینها اومدن و شما که میگنید مثلا مردم عام بخونن، میبینیم که این دین با این وضعیت حفظ شده. حالا بر موقع سدرپوشی هنوز موبد سدرپوشیش تمام نشده، بچه میپره میره بالا، کراواتشو میزنه، میاد اونجا عوض رقص یاد میگیره. قبل از اون میرن هی به موبدان ما فشار میارن که آقا بیا این بچه رو سدرپوش کن. خب ما انجمن موبدان تصویب کردیم در قدیم که خب ماها که سدرپوش میشدیم که اون وقت خیلی بایستی اوستا دیگه 6 اوستایی بود که باید همشو حفظ میکرد. خب ما میگه نمیخواد حفظ کنی، اقلا شما سروش باش اوستای کشتی بتون که از بر بخونید دیگه، نمیشه برای کشتی رو میکنه اوستا رو از رو بخونید، اینا رو بخون
اوستای برسادم میخوای از رو هم بکنی نداره و فلسفه صدق کشتی هم یاد بگیر. دانشیدین هم در حد سنی که داری، حالا اگه کلاس 4 تو اندازه کلاس 4، اگه دیپلم هست اندازه دیپلم، اگه لیسانس هم هست به اندازه دیپلم، یک اندازه‌ای دین فرهنگ ما رو بفهمه اصلا چی هسته، بعد موبت صدق پوش بکنه. خب اینو به همه ابلاغ کرد. ولی خب میبینیم که البته باز ما انجمن موبدان وقتی که اعلام بکنن حتی 2 تا صدق و 1 کشتی هم بهشون میدیم، در واقع هم تشویقشون میکنیم، به اصطلاح گواهی هم بهشون میدیم. ولی خب البته خیلی ها میکنن ولی خیلی هم نمیکنن. خب این چی میشه؟ این آسیب دیگه. این باعث میشه بسیاری از بچه هایی که پدر و مادرشون به دین زرتشتی ایمان دارن، سنت ها رو پاس میدن و نمیخوان این سنت زیبای صدق پوش شدن که در حقیقت یک زرتشتی زاده در دست میده، پیمان دین میده و پیمان میبنده که من دیگه فهمیدم دین زرتشت رو انتخاب کردم و از این پس من قول میدم که جز راست نپویم و جز نیک نجویم. درست شد؟ این داره این پیمان رو بسته. خب باید بفهمه که چی داره پیمان میبنده، ولی هی زور میکنن که آقا این چیه، فشار نیارید، زور نیارید. باید اینها رو به بچه ها یاد داد، به پدر مادرها اول و بعد به بچه ها. آقا جان دین لازمه تر حتی از خرد است.